سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. اینجا خیابون ولیعصر، پیاده راه شهریاره در منطقه ولیعصر که یکی از بهترین محله های شهر تبریزه. خیلی از شما دوستان درخواست داده بودید که دوباره ما یه ویدئوی دیگه و یه ویدئو جدید از خیابون ولیعصر براتون توی کانال بذاریم. پیاده راه شهریار که به اون گذر شهریار هم میگن، نزدیک به خیابون ولیعصره و بهتون گفتم که توی محله ولیعصره. محله ولیعصر هم یکی از بهترین و گرونترین مناطق شهر تبریزه. شما توی این خیابون پیاده راه شهریار میتونید کلی فروشگاه‌های لباس و رستوران و کافه ببینید و یکی از بهترین جاهایی که توی شهر تبریز به خصوص شب‌ها میتونید بیاین، چون مکان‌های تاریخی و بازار و مناطق مرکزی شهر تبریز شب‌ها دیگه میتونم بگم خیلی خلوته و دیگه تقریباً جایی باز نیست و بهترین جا برای اینکه شب‌ها توی تبریز بیاین و یه پیاده روی خیلی لذت بخش بکنید به نظرم همین خیابون ولیعصر و پیاده راه شهریاره. قیمت ها هم با هم دیگه ببینیم. مثل همیشه کاپشنشو 800,000 تومان میده که به دلار میشه 22 دلار. شلوار جین هم 469,000 تومانه که میشه حدود 13 دلار. اینم بگم که امروز قیمت هر دلار توی ایران حدود 36,000 تومان شده. به به، اینجا هم دارن پاپکورن درست میکنن یا همون پوففیل که به ایران هم به یه چیز دیگه هم معروف البته. در رابطه با قیمت آپارتمان و خونه که خیلی ها دوست دارین بدونی، تو این منطقه که یک منطقه خوب تبریزه، قیمت هر متر آپارتمان تقریباً بین 50 میلیون تومان تا 80 میلیون تومانه. به دلار میشه حدود متری 1380 دلار تا 2200 دلار. مثلا قیمت یه آپارتمان 270 متری نوساز که من نگاه میکردم 22 میلیارد تومان بود که میشه به دلار حدود 610,000 دلار. خیلی هم به ما میگن که خب این قیمتا که شما به دلار میگی باید با حقوق ایران، با درآمد تو ایران بسنجیم. بله، حرف کاملا درستیه، ولی خب ما میگم صرفا به خاطر میگیم که خارجی ها بدونن که این قیمت ها که ما به تومان میگیم چون زیاد با تومان آشنا نیستن به دلار حدود چقدر میشه، وگرنه کمترین حقوق توی ایران الان حدود فکر میکنم 5 میلیون و 700,000 تومانه که به دلار 36 تومانی میشه حدود ماهی 160 دلار. و فکرم میکنم اگه یه حالا کارمندی یا یه کسی به چند سال سابقه کار داشته باشه دیگه فکر میکنم میانگین حقوق بین 10 تا 15 میلیون بگیرن که باز هم میشه ماهی حدود 270 تا 400 دلار.
اما ما حتما توی ویدیو جداگانه سعی میکنیم که درآمد شغل‌های مختلف رو توی ایران بهتون بگیم. اینا هم که میبینید چغندره که همون لبو تو تبریز من دیدم بیشتر لبوها رو اینجوری درست میکنن. به به، باقلوا و بامیه که خب خیلی شیرینه اما خب خیلی هم خوشمزه است.
یکی از سوغاتی‌های شهر تبریز کیف و کفش چرمه که اگه شما به تبریز بیاین مثل این مغازه خیلی فروشگاه‌های کیف و کفش زیادی هم می‌بینید. و اینم بهتون بگم که یکی از مرغوب‌ترین چرم‌های ایران متعلق به شهر تبریزه و واقعاً چرم خیلی با کیفیتی داره.
شماره 20 دوستای عزیزم خیلی ممنونیم بابت اینکه از ما حمایت میکنید. خیلی ممنونیم که این ویدیو رو هم نگاه کردید. امیدواریم که لذت برده باشین و دوست داریم که نظراتتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون مثل همیشه آرزوی موفقیت و شادی داریم. مواظب خودتونم هر جا که هستین باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.